بسم الله الرحمن الرحیم. امروز 17/4/1400 هستش. تنگ جزین با عزیز دوست داشتنیمون جناب آقای اسماعیلی هستیم از مشهد که تشریف آوردن شهرستان بختگان و دیدن منطقه زیبا بکر تنگ جزین جهت ایشالله گشایش های مسیر برای جهت سنگنوردان عزیزمون. هستیم در خدمتتون. بچه‌ها تنگ جزین رو من ندیده بودم، دفعه اول اومدم اینجا. فوق‌العاده عالیه. بچه‌ها که سنگ‌نوردی میکنین، میخواین کار جدید انجام بدین یا میخواین یک برنامه چند روزه توی یک جای بکر اجرا کنین، به نظر من اینجا یکی از بهترین جاست. حتما بیاین تنگ جزین، شهرستان بختگان، آباده تشت، درست میگم؟ بله. اسمش یکم سخت بود خدایی. بیاین اینجا، کنار رودخونه است، دسترسیش با ماشین خیلی راحته. کنار رودخونه است، آب داره اینجا، میتونید از جایی که ماشین رو پارک می‌کنید تا اینجا که حداقل من وایسادم 10 دقیقه راهه و میتونید یه برنامه تریپ خیلی خوب اجرا کنید. حالا منطقه هم چند تا فیلم براتون میگیرم، بذارین نگاه کنین، حال کنین. مرسی استاد.